سوال 23 اولین چیزی که الله سبحانه و تعالی بر ما فرض گردانده است چیست؟ جواب اولین چیزی که الله سبحانه و تعالی بر بندگانش فرض قرار داد این کفر ورزن بر طاغوت است و ایمان آوردن به الله است و دلیل آن قول الله سبحانه و تعالی است که می‌فرماید لا اکراه فی الدین قد تبین رشد من الغی و من یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها والله سمیع علیم. در دین اجبار مجبوری نیست، حقیقت از گمراهی آشکار جدا شده است. پس هر کسی که بر طاغوت کفر بیورزد سپس بر الله ایمان بیاورد در واقع به یک دستاویز استوار و قوی چنگ زده است و الله سبحانه و تعالی شنوا و داناست. سوره بقره آیه 156. پس این آیه کریمه از مهمترین اساسهای توحید و جواب اصلی یکم باشد، چون عبادت الله سبحانه و تعالی تنها باید با اختیار، مجبوری نه و با اخلاص از برای الله سبحانه و تعالی با متابعت و پیروی از دین او سبحانه و تعالی، دینی که پیامبر آورده است باشد. پس دین حق روشن است، نیاز بر زوری ندارد. پس اسلام بر دو اصل اساس یافته است. اولا کفر بر طاغوت، رد کردن همه معبودان باطل و قرآن دستور عمل انسان قرار بگیرد و ایمان به الله. پس اولین چیزی که الله سبحانه و تعالی بر بندگانش فرض قرار داد این است که همه گونه عبادت و همه گونه اطاعت ها از برای الله باشد و همه گونه عبادت و اطاعتی که مخالفت دین الله است، مخالفت قرآن است، از او روی گرداندن است. این معنی کفر بر طاغوت است و اخلاص از برای او و ایمان برای او آوردن. پس این معنای حقیقت لا اله الا الله است که در معنای لا اله الا الله ما در درس گذشته با شما صحبت کرده بودیم. پس در اینجا اول رد کردن کفر بر طاغوت و سپس اثبات نمودن ایمان به الله تا توحید بنده کامل بگردد و راستین بگردد.